حضرت جامی هم میگوید به جان شو ساکنی کعبه، بیابان چند پیمایی، چون نبود قرب روحانی، چی سود از قطع منزل ها. یعنی به کعبه با بدنت ندرا، تو با جسم و با تنت سوی کعبه نرو، به جان شو ساکنی کعبه، با قلبت ساکنی کعبه شو، مهمان خانه شو، با روحت چی شو، روحت در دنیا، روحت در غیر الله، جسمت در مکه نباشد. به جان شو ساکنی کعبه، بیابان چند پیمایی، و تو از چند کیلومترها بیابانها را پیموده آمدی، چون بود قرب روحانی، چی سود از قطع منزل ها. اگر با نیتی خالص نآمده باشی، با قلب و با روحت به خانه کعبه نآمده باشی، چی سود از قطع منزل ها. از ترک خانه ها چی فایده؟ خانه گرم، خانه آسوده خود و آرام خود را ترک کرده آمدی به مهاجرت و به عذاب و غریبی. لیکن وقتی که با نیتی خالص نآمدی، از این هیچ فایده نیست. این اولین شرط حج است برادرای عزیز، که حج باید خالصا لله باشد. این نه فقط حج، همه عملهای بنده باید خالصا لله شود. اگر خالصا لله باشد، یک سوم برابر میلیاردها میشد. اگر خالص نباشد، 1,000,000,000 از یک هم پایان میشد. رب عمل صغیر یکبره النیه، گاه عمل خرد را نیت بزرگ میکند و گاه عمل بزرگ را نیت خرد میکند. نیت اگر به خاطر الله نباشه، عمل در نزد الله تعالی قدر ندارد. الله تعالی انما الاعمال بالنیات، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه عمل ها در شریعت وابسته بر نیت است، وابسته بر زیبایی و بزرگی و خوشرو بودنش نه، وابسته بر نیت است. بگذار عمل کوچک باشد لیکن خالص برای الله باشد، و این عمل فایده میده. بنابراین بعضی آدم ها از علما حتی وقتی از دنیا گذشتن، نزدیکانشون در خواب میبینن، میگن که الله به تو چیکار کرد؟ میگن به جنت در آورد. به کدام کتاب هایی که نوشتی؟ بعضی کتاب هایی که اونا نوشتن تمام دنیا در خانه های تمام مسلمان ها، در خانه های تمام علما هست. اون کتاباشون اونا رو مشهور کرد. میگن به خاطر یگان کتابم جنت ندار آمدم. این قدر عمل های زیاد برای کتاب نویسی اون وقتا یک راه اساسی رسانیدن علم به واسطه کتاب بود، چون که به واسطه کتاب علم باقی میماند در بین مردم بعد وفات عالم. دوم وسیلهش برای شاگردها تعلیم میدادن، شاگردها به شاگردها همین خیل دهان به دهان علم می آمد. همین دو راهی علم دادن بود. وقتی که کتاب می نویسید، کتابتان میرد از این مشرق تا مغرب. من از این کتابایی که در خانه هر یک طالب علم، در خانه هر یک عالم هست، مصنفاش از کجا؟ یکیش از مصر، یکیش از غزه، یکیش از دمشق، یکیش از بخارا، یکیش از سمرقند، یکی از یمن، یکی از افریقا، یکی از مغرب. میگن این کتاب هایی که من عمرم را صرف کرده نوشتم، اینا منو به جنت ندر آورد. چون که اینا عمل های هست که گاه آدم نتیجهش بر وقتر میگیرد در دنیا. آدم ها رحمت میگد، ثنا میگد. گاه آدم از روی شهوتی خودش همین کار را میکند. یعنی اگرچه خالصا لله هست، به همین چیز هوس دارد، حتی همین هم باید رعایه کند. بنابراین گفتن که من به یک چند پیرزنهای محله سوره فاتحهش درست کردم. این عملی پنهانی، این عمل هیچ کس باقی پیرزنی کم به غلق آمده، یک عالمی کلان پیش راهش گرفته، حضرت من به این سوره فاتحه می یه بار خونم گوش کنید، گفت برای این شاید وقت جدا نکند. این عملی کوچک من با عملی
من به خدمت مسلمان ها به خدمت بزرگ مشغولم، این عمل چی از راه به نزد یگان شاگردم گفتنش ممکن. لیکن همین عملی معیده، همین عملی نظر ناگیر، همین عملی که از چشم مردم پنهان، همین عمل فایده داد. یک پیرزن آمده گفته بود است که برای من سوره فاتحه را یک بار خوانم گوش کنید، اگر خطاگیش باشد اصلاح کنید. خب 5 دقیقه 10 دقیقه وقت میرد، گوش کردین، اصلاح کردین، همین عمل سبب شده است که واردی بهش شدید. بنابراین هیچگاه عملهای خود را تحقیر نکنید. شیطان به ترک یک سجده کافر و ملعون و رجیم و رانده شده از درگاه الله تعالی شد. به یک سجده، همون هم به خاطر الله نه به خاطر آدم علیه السلام. شما اگر بینماز باشید در یک روز چند سجده را ترک میکنید؟ اون سجده به خاطر الله هست، برای الله هست. شیطان برای آدم سجده نکرد، نافرمانی از الله تعالی کرد، اینقدر ملعون و رانده شده شد.